سلام دوستای عزیز، امروز میخوایم کلچه نمکی آماده کنیم. مواد لازمش است 3 گیلاس آرد، نمک، خمیر مایه، بوره، پودر کیک، هیل، 2 عدد تخم، نیم گیلاس ماست، 250 گرم مسکه، نیم گیلاس شیر، 2 قاشق روغن که هم مواد در یک ظرف کلان با هم مخلوط میکنیم. هم مواد که با هم مخلوط نمودیم آرد اضافه میکنیم. خمیر ما آماده شد، روش پلاستیک میگیریم و برای 1 ساعت میگذاریم. خمیر به زغالای کوچک تقسیم میکنیم و به چند شکل متفاوت دیزاین میکنیم. یک عدد زرده تخم همراه 2 قاشق شیر مخلوط میکنیم، برای کلچه ها میزنیم، همراه خشخاش و سیاه‌دانه دیزاینش میکنیم. کلچه ها آماده است و مدت 20 دقیقه در داش میگذاریم.